برگشتیم، با شما هستیم و باز هم عیدتان تبریک باشد، طاعات و عبادات شما قبول باشد و امید که تا این دم از برنامه همچنان لذت برده باشین و همچنان باقی مانده از عید را به خوبی و خوشی در کنار فامیلتان، در کنار عزیزانتان سپری کنین. در این بخش از برنامه ما مهماندار هستیم و افتخار حضور همایون سخی، یکی از سینماگران موفق افغانستان را با خود داریم. سخی صاحب سلام، وقتتان بخیر، عیدتان تبریک، طاعات عبادتتان قبول باشه. سلام به شما و همچنان عید شما تبریک. اگر اجازه بدین یک عید مبارکی همراه هموطنان عزیز و بیننده های عزیز برنامه خوب گلبانگ داشته باشم. عید بر شما تبریک میگم. آرزومند هستم که روزهای خوش عید سپری بکنین و با لباس عافیت و آرامش کامل در کنار فامیلتان باشین. چهل دارین سخی صاحب، خوب هستین؟ الحمدلله، شما خوب است، بخیر آمدین. عید چگونه آغاز کردین و امروز هم روز اخیر عید است، چگونه سپری شد این عید؟ طبق معمول و نسبت به سالهای گذشته، قسمی که تمام افغانها و تمام خانواده ها عید آغاز میکنن، ما هم آغاز کردیم با نماز صبح و بعد نماز عید. و امسال خوشبختانه یک کم ثواب کمایی کردیم که در بعضی از قربانی ها در زمان ذبح سهم گرفتیم. ماشاءالله دیگه خوب بود، عید خوب بود، آنقدر که به تمام ملت میفهمن خوب نیست، ولی بازم خوب بود، خوب گذشت. امیدوار هستم که سالهای آینده عیدهای خوبتر خوشتر داشته باشیم. انشالله. با کجا رفتین سخی صاحب؟ باقی ها دید و بازدید داشتین؟ واقعیتش چون خودم هم فعلا کلان خانه هستم به اصطلاحم، فقط هم قرار کردم که خانه خسر و مثلا ماما و بعض دوستایی که بزرگتر هستن و ضرورت است و لازم است که ادای احترام برشان داشته باشیم، رفتم احترام اونا و عید مبارکی هم برشان داشتیم. با بعض دوستا و صفات اجتماعی ماشاءالله در هر خانه 3-4 صفحه است. بله از طریق صفات اجتماعی همچنان با دوستا عید مبارکی داشتیم. سلام و کلام. دوست دارم از دید یک سینماگر بدانم که چه تفاوت ها و چه شباهت ها بود در این عید نسبت به عیدهای گذشته. تفاوت‌ها به شما معلوم است که خود تکنولوژی که روز به روز پیشرفت کرد و اما قدر نیروی انسانی ضعیف‌تر شد و تفاوت‌ها و اختلاف‌ها خیلی زیادتر است نسبت به سابق، نسبت به اون سالایی که مثلا یاد خودم میاد که چقدر صمیمیت و رفاقت و همدلی بین فامیل‌ها و دوستا بود، ولی امسال خیلی کمتر بود، خیلی کمتر بود. من نمی‌فهمم که دلیلش چی رو بگویم، دلیلش دولت رو بگویم یا اجتماعی که ما فعلا داریم یا این تمام مشکلاتی که دامنگیر تمام ملت است رو بگویم، ولی روی هم رفته همی که خداوند باز هم یک مجال میته یا یک موقعی را مساعد ساخته که ما زنده هستیم و در وطن هستیم و در کنار دوستا و فامیلا هستیم و شاید همی توانایی را در وجود همه ما شما دیده که همیجا باشین و تحمل بکنین. فکر کنم این بزرگترین تفاوت یک نکته بسیار مثبت است. شما یاد کردین از اینکه هستین در داخل افغانستان، چی شد که نرفتین؟ این سوال بیشتر از دوستان میکنن. انسانی که از وطن خود نشه از هیچ وطن نمیشه. اینقدر آرامشه که من در داخل وطن در کنار دوستا و قوما و فامیل حس میکنم، نه خود من در کشور بیگانه حس میکنم و وطنم از باید باشم، جایی که به اصطلاح هم ما چارقوه کردیم و کلان شدیم، همینجا درس خواندیم، تعلیم خواندیم. حقی وطن از خود مشکلات است، امروز است، شاید فردای نباشه، شاید مشکلات دیگه بیه، ولی تحملش باید داشته باشیم. وقتی که وطن خود ما را قبول نکنه، وطن دیگه هیچ وقت ما را قبول نمیکنه. قبول نمیکنه بدون شک. کشورهای همسایه، کشور همسایه است، خانی همسایه، خانی همسایه است و خانی خود. پشتو یک مطلع است، میده پردای کرد تر نیموش بوده. بسیار عالی. بیاین در مورد فعالیتهایتان، فعالیتهای هنریتان بر ما کمی بیشتر بگوین. در این روزها چه کارهای تازه و چه کارهای جدید در راه است؟ خیلی ممنون، سپاس. در شرایط کنونی بنام سینماگر است، من هم هستم، ولی در قسمت فعالیت های فیزیکی و داشته ها و دستاوردهایی که بگوییم متاسفانه نداریم. خیلی از بزرگا حتی از نام سینما بد میبرن و یک تفاوت کلی که بین سینما و فیلم و سینمایی که کسی تفکیک کرده نمیتونم. ما هم فیلم داریم هم سینما داریم، ما نمیتونیم که فیلم و سینما رو مغالطه بسازیم. سینما یک صنعت است که عنصر مهم سینما باز فیلم است. بله. ولی فیلم خروجی تمام او افکار و تمام نوآوری ها و خلاقیت هایی که به شکل انتباهی، تنزیه، کمدی یا تحقیقی و پژوهشی از
دید یک هنرمند با ابتکارات هنری عالی و با همو طی مراحل اساسی که داره بیرون میشه. گیر فیلم ما میگیم و فیلم انواع و اقسام مختلف را داره که بعد از او باز اینا میرن به سینما که ما متاسفانه در افغانستان صنعت سینما اصلا نداریم، فیلم سازی داریم ولی صنعت سینما نداریم. و در این چند سال اخیر، در این دو سه سال تقریبا، اصلا سینما خیلی کوبیده شده، سینما نیست، خیلی از هنرمندا برآمدن و کسایی که ماندن هم دست و پنجه نرم میکنن با می مشکلات و کوشش داریم که حداقل مسئولین به این نکته متوجه شوند که هنرمند یا خصوصا اشخاصی که در بخش فیلم کار میکنن یا به سینما کار میکنن، اینا افراد کم نیستن. بتنشه. ما فیلم یا خود سینما را از دو گزینه بسیار مهم ما تشکیل میدیم که یکی هنر است و تخنیک است، که در هنر امو علمیت شامل است. تا که یک شخص هنرمند نباشه، عالم نباشه، با همه امورات آگاهی نداشته باشه، او نمیتونه کارگردان شه، یک سینماگر شه. یا هنرمند میگیم، هنرمند کسی است که حس کنه، درک کنه و او حس پس به تماشاچی و بیننده خود انتقال بده. بله. دیگه این اشخاص باید دست کم گرفته نشه و هیچ اجتماعی نیست که بی فرهنگ باشه و هیچ اجتماعی نیست که به ترویج فرهنگ خود به سراسر جهان ضرورت نداشته باشه. ولی متاسفانه ما در این دو سه سال اصلا چیزی نداشتیم. کارهای خیلی کمی اگر شده از کشورهای همسایه کس آمده کار کردن. از آدرس افغانستان، از آدرس رسمی افغانستان ما چیزی نداشتیم. در سابق یک اتحادیه داشتیم به نام اتحادیه سینماگران افغانستان، که تو امورم جواز ندادن. و بعضی کارهایی که از طرف کشورهای همسایه گفتم آمدن، کارهای نیم نیم کلی، خب هیچ سیاد میگه برازای خدا مویی نمیگیره، حتما منفعتشان داشتن اونا کار کردم. و یکی دو جایی که در کابل بعضی سریال های کار شده و هم با خیلی از مشقات گسترده امنیتی و یا وضعیتی که داشتیم، بازم خدا را شکر است که حداقل کم توم است. سرسیب در رابطه با آخرین فیلم که شما کار کرده، این فیلم آزادی بود اگر غلط نکنم، درست؟ بله، در رابطه هم بر ما کم معلومات بتین. فیلم آزادی را ما به خاطر جشنواره دیدنه و که در افغانستان خصوصا در کابل برگزار شده، به خاطر از ساخته بودم. فیلم آزادی یک در ژانر مستند است که ما از خیلی بودای منفی در جامعه ما زخمی هستیم، کو مهمترینش مواد مخدر است که خیلی از جوانان و خیلی از فامیلا از این لحاظ ضربه دیدن. من هم خواستم که اینمی نکته بارز به بیننده ها به تصویر بکشم. یک فیلم ساختم که جوان ما چطور میتونیم حمایت بکنیم، البته جوانی که با مواد مخدر رو آورده، و چطور میتونیم رو حمایت بکنیم پس از این دلدل بیرون بسازیم و یک شخص سالم به جامعه تقدیم بکنیم. بین می روال یک فیلم ساخته شده که تا بال نشر نشده و کوشش میکنم که چیز خوبتر باشه و بتونم با جشنواره های بین المللی هم بفرستم. و از تماشای فیلم خیلی از جوانان، خیلی از فامیل هایی که در داخل افغانستان هستن پند بگیرن و جوانان ما از این حادثات بیرون. چقدر یک پیام قشنگ داره این فیلم. تا چه وقت بخیر نشر میشه؟ کوشش میکنم هر چی زودتر. بعض فیلم هایی که بین می روال ساخته میشه اون من یا میرن به جشنواره های بین المللی، چون این فیلم ها زیادتر روی بحث و تحقیق و پژوهش کار میشه و تمام تصاویری که بر نگرفته میشه روی معنا و مفهوم است. بنان یک مدت زمان میگیره که جشنواره بره، بعض القاب را که میخوای بگیری یا تحسین نامایی که داشته باشه یا جوایز را که بگیره، بعد از او باز به دسترس عام قرار بگیره. ولی من کوشش میکنم که پیشتر به دسترس عام قرار بگیره. ان شاء الله دیگه به میزودی ها شاهد باشیم، شاید نشرش. بسیار تشکر سخته. فقط کوتاه در رابطه با آخرین سریالی هم که کار کردین بر ما معلومات بدین که هدف اون سریال و پیامش چی بود. آخرین سریال که کار کردیم با نمارسانه کار کردیم که در اصل هم دوستای بسیار خوب هنرمند و عالم هستن. یک سریال 20 قسمته بود که یک سریال فامیلی است و راجع به می فرهنگ های بعده که بیشتر از فامیلا دارن، دختر به بچه بته و بچه به دختر، دالو که هیچ کس خبر نداره. یا مثلا بعضی کسایی هستن که کوشش میکنن در زندگی شخصی کس مداخله بکنن و شاید کسی باشه که یک مفکوری خوب داشته باشه به خاطر ساختن یک زندگی خوب، اونا را وقت نمیدن. روی از این موضوع هم میچرخه و یک سریال بسیار خوب بود و به پایان رسیده، فعلا در پست پرودکشن است. ان شاء الله به زودی ها در دسترس مردم قرار میگیره. کارگردانش صدام دلاور، یکی از دوستای بسیار خوب ما،
کارگردانی شما. ان شاء الله بسیار تشکر سکسپ شما سلامت باشین از اینکه فرصت دادین در روز عید آمدین به برنامه ما، واقعا برنامه ما رو رنگین تر ساختین. سلامت تشکر از شما، تشکر که دعوت کردین، باز برنامه خوبتون تشکر که زمینه رو مساعد ساختین تا چند لحظه صحبت با امرای بنده داشته باشیم. بخیر سلامت باشین، اگر حرف پیام یا عید مبارکی با هموطنانمون داشته باشین. خب عید اولم تبریکی گفتم، فقط ما یک خاص دارم از تمام جوانان و از تمام دوستا که لطفاً هر رقمی که میکنین خدا با علم بسازین و با علم به جامعه قدم بگذارین. بسیار تشکر از شما، شما سلامت باشین. هموطنان عزیز تشکری میکنم از همه شماهایی که بیننده برنامه هستین، باز هم عیدتان تبریک باشه. حالا هم وقتش است که بریم طرف بسته تصویری و بسته تصویری ما هم در رابطه با فرهنگ تجلیل نمودن عید قربان در کشور اندونزیا هست. بریم ببینیم که در این بسته تصویری بیشتر و بیشتر چه هست و بیشتر در رابطه با او بسته تصویری ما معلوماتمون بیشتر شوه. بعد از این بسته تصویری وقفه داریم و بعد وقفه باز هم ما در خدمت شما هستیم.